امشب در 24 خبر اختصاصی ایران اینترنشنال از پیش شرط‌های دشوار واشنگتن برای تهران برای شروع مذاکرات. کاخ سفید میگه پیش از گفتگو جمهوری اسلامی باید برنامه هسته‌ایش رو تعطیل، نیروهای نیابتی رو منحل و برد موشک‌هاش رو محدود کنه. انتشار فایل صوتی از نشست محرمانه در اسرائیل. رئیس پیشین موساد از فعالیت مستقیم ماموران در خاک ایران میگه. پیامدهای تیراندازی مرگبار به 2 عضو گارد ملی آمریکا در واشنگتن. ترامپ میگه پذیرش مهاجر از بعضی کشورها از جمله ایران و افغانستان رو به طور دائم متوقف میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بر اساس اطلاعات اختصاصی ایران اینترنشنال، آمریکا در پاسخ به درخواست رئیس جمهوری ایران برای پادرمیانی عربستان سعودی در برقراری گفتگو میان تهران و واشنگتن بر پذیرش 3 پیش شرط از سوی ایران تاکید کرده. به گفته کاخ سفید، تهران برای هر گونه مذاکره باید ابتدا برنامه اتمی و غنیسازی اورانیومش رو به طور کامل تعطیل کنه، حمایت از نیروهای نیابتی رو پایان بده و برد موشک‌های خودش رو هم محدود کنه. خبرنگارمون نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، بیشتر به ما بگو چه میدونیم در مورد این پیش شرط‌ها و اینکه طرف ایرانی چقدر احتمالاً از اون استقبال خواهد کرد یا نه؟ چیزی که مطرح شده قبل از این هم توسط ایالات متحده گفته شده بود این که ایران باید به طور کامل خط بکشه دور غنیسازی اورانیوم در داخل خاک ایران، برنامه هسته‌ایش رو به شدت محدود بکنه، همینطور برنامه موشکیش رو محدود بکنه و از طرف دیگه پایان بده به حمایتش از گروه‌های نیابتی که در منطقه داره. اینها شرطاییه که قبلا هم رد شده بود. مثلا عباس عراقچی وقتی که به پاریس اومده بود پریروز و گفتگویی که با شبکه فرانس 24 داشت، به این موضوع اشاره کرده بود که ایالات متحده داره خواسته های خودش رو تحمیل میکنه، دیکته میکنه و تا زمانی که دست از این در واقع خواسته ها بر نداره هیچ گفتگویی نمیتونه شکل بگیره و در این شرایط اشاره کرده بود به اینکه واسطه های وجود دارن، کشورهایی هستن که ابراز آمادگی میکنن برای اینکه میانجیگری بکنن، ولی شرایط برای در واقع میانجیگری در شرایط فعلی هموار نیست و تا زمانی که این خواسته ها پابرجاست ایران حاضر به مذاکره با ایالات متحده نخواهد بود. میدونیم یکی دیگه از خواسته‌هایی که معمولاً مطرح میشه از طرف ایالات متحده اینه که این گفتگوها به صورت مستقیم هم برگزار بشه، چیزی که تا اینجا جمهوری اسلامی نپذیرفته. اما از طرف مقابل ایالات متحده میگه ایران همواره داره تلاش میکنه، در جوابی که وزارت خارجه ایالات متحده به ایران اینترنشنال داده به این اشاره کرده که ایران همواره به دنبال اینه که این گفتگوها رو آغاز بکنه ولی شروط رو قبول نمیکنه و اینکه ایالات متحده در رو بر روی مذاکرات نمیبنده. اما در شرایط فعلی با توجه به اینکه ایران به خواسته هایی که مطرح میشه در واقع تن نمیده، به نظر میرسه که از طرف ایالات متحده هم علاقه‌ای برای اینکه این مذاکرات با این شکل بخواد پیش بره، اینکه مواضع حداکثری خودش رو ایران حفظ بکنه و ایالات متحده بخواد وارد گفتگوهایی بشه که احتمالاً از طریق میانجی‌ها باشه هم نداره. در این شرایطی که میبینیم علی خامنه‌ای روز گذشته یک بار دیگه به این موضوع اشاره کرده، گفته که نامه‌ای در میون نبوده، اینکه دولت چنین نامه‌ای رو نفرستاده. بحث بر سر اینه که گفته شده بود که ایران پیام داده از طریق عربستان بخواد به عنوان میانجی جلو بره برای گفتگوها و به طور کامل این موضوع رو رد میکنه، هرچند که هنوز صحبت‌های از داخل خود ایران هم بیرون میاد که چنین نامه‌ای از طرف پزشکیان با اجازه رهبر جمهوری اسلامی نوشته شده بوده. در همین شرایطی که میدونیم هنوز بحث‌ها در آژانس ادامه داره برای همکاری‌هایی که ایران باید با آژانس انجام بده و همه اینها در شرایطیه که ها از اینکه یک جنگ دیگه صورت بگیره در صورتی که گفتگوها به نتیجه نرسه هم هست همچنان بر سر ایرانه و خیلی ها معتقدند گفتگوهایی که داره انجام میشه، مثلا عباس عراقچی که به پاریس میاد یا فعالیت‌هایی که علی رایجانی داره انجام میده در جهت اینه که شاید بتونن راهی پیدا بکنن برای اینکه سایه جنگ رو از ایران دور بکنن، هرچند که همواره میگن آمادن برای اینکه وارد یک جنگ دیگه بشن و اون رو دور نمیدونن. عباس عراقچی به طور مشخص در مصاحبه‌ای که با فرانس 24 داشت به این موضوع اشاره میکنه که و رد نکرد احتمال این رو که جنگ دیگه‌ای در راه باشه. ممنونم از تو همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ما.
فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن هم به ما پیوسته. خانم پزشک، در بعضی از موارد به نظر میرسه که آقای ترامپ به مرگ میگیره که طرف به تب راضی بشه. مثلا همین تعرفه ها رو میبینیم، در مقابل سوئیس 35% تعرفه گذاشت و بعد به 15% کاهش داد. آیا فکر میکنید ممکنه این معادله است که جمهوری اسلامی داره روش حساب میکنه که خیلی خوب طرف آمریکایی یک پیش شرط هایی درست بعد از جنگ 12 روزه تعیین کرده، الانم روی اونها ایستاده، اما هرچه پیش بریم، هرچی وقت بخریم، شاید آمریکایی ها کمی امتیاز بدن؟ ببینید، تحلیل لزوما نادرستی نیست این برداشت، منتها فرقی که اینجا مسئله ایران با موضوع تعرفه ها یا خیلی از موضوعات دیگه‌ای که آمریکا باش درگیره داره اینه که مسئله اسرائیل تاثیرگذاره، یعنی یک پیوند ناگسستنی و عمیق در سیاست گذاری آمریکا هست که تا زمانی که این مسئله اسرائیل حل نشه بعیده که موضوع مشکلات ایران و آمریکا هم حل و فصل بشه. به علاوه آقای ترامپ به دنبال یه دستاورد بزرگه، یعنی به دنبال اینه که خاورمیانه رو تغییر بده. میدونیم روی پیمان ابراهیم خیلی داره کار میکنه، به دنبال تغییر چهره است. یعنی اگر که جمهوری اسلامی حاضر باشه که راه بیاد به این معنی که یک سری موضوعات اساسی رو کنار بگذاره، ممکنه خیلی سهل‌تر از هر رئیس جمهور دیگه‌ای سعی بکنه که مذاکرات رو جلو ببره. ولی این در شرایطی که اونها هم حاضر باشن پا به پای آقای ترامپ بیان. یه نمونه بزرگش اینه که حاضر باشن مذاکرات مستقیم و علنی داشته باشن، چیزی که ازش تفره میرن. نکته دیگه هم هست که خب ذی‌نفعانی که هم در شاید مهمترین بخش پیوندشون اون راستهایی باشن یا راستگراهانی باز پای اسرائیل مسد کشیده میشه، به دولت آقای ترامپ بسیار نزدیکن. بنابراین این کار رو سخت میکنه که قرار باشه سهل بگیره به جمهوری اسلامی. ولی اگر جمهوری اسلامی و در صدرش رهبرش حاضر بود امتیاز بده، یعنی واقعا به فکر حل و فصل مشکلات ایران با غرب باشند، بخوان این چیزی که امروز جمهوری اسلامی هست نباشند و تغییر رویت و تغییر ماهیت بدن، آقای ترامپ میتونست رئیس جمهوری باشه که خیلی ترانزکشنال باهاشون کار بکنه، بدبستان داشته باشه و یه دستاورد ایجاد بکنه. ولی فکر نمی‌کنم با این رویه بتونن اون چیزی که فکر میکنن و برداشتشون هست رو از آقای ترامپ بگیرن، ولی وقت میتونن تلف بکنن. این وقت تلف کردن تا کی؟ آیا میتونن 3 سال باقی مانده ترامپ رو هم پشت سر بزنن به نظرتون؟ ببینید، به نظر میاد امیدشون همینه، یعنی به نظر میاد همون سیاستی که در دور اول آقای ترامپ داشتن الان در دور دوم هم دارن جلو میبرن، با این تفاوت که توی این دوره اسرائیل خیلی بی‌محاباتر داره عمل میکنه و دور دوم آقای ترامپ هست و نگرانی انتخابات بعدی رو لزوما نداره. ولی در این حال این هم هست که آمریکا درگیری‌های زیادی داره، در داخل مشکلاتی داره، اولویتش چین هست. الان این مسئله روسیه و اوکراین به شدت توجه رو از اون اولویت اصلی که حتی دولت آقای ترامپ میخواد بهش متمرکز باشه دور کرده. مسئله ایران به این قضیه اضافه کرده. به خاطر همین ممکنه در یک جایی باز آقای ترامپ به اسرائیل این چراغ سبز رو نشون بده و در واقع همراه با اسرائیل حاضر بشه که تنش‌ها رو با ایران بالا ببره. حالا میخواد حمله نظامی مجدد باشه، ولی احتمالش هم هست که در 3 سال آینده این کش و قوسه ادامه داشته باشه و آمریکا، چون به نظر نمیاد کسی انگیزه‌ای داشته باشه که ببره و سرباز در ایران پیاده بکنن و اگر اتفاق جدی دیگه نیفته، خب زمان رو به هر حال ممکنه بتونن تا حدی در این وضعیت تلف بکنن تا بالاخره دور دوم آقای ترامپ هم تموم بشه. ولی به اون نکته اسرائیل اشاره کردید، به گمانم مهم هست. گزارش‌هایی هم بود که اسرائیلی‌ها برآوردشون این هستش که اگر کاری قرار هست بکنن باید در همین دوره زمامداری آقای ترامپ بکنن. چقدر فکر می‌کنید این معادله رو در تهران دریافتند؟
فکر میکنم دریافتن، ولی در این حال هم فکر میکنم به وضوح داریم میبینیم چه بعد از جنگ 12 روزه چه در طولش و خصوصا بعدش و این سخنان آخر آقای خامنه ای نشون میده که برداشتشون این هست که تا وقتی که بتونن اعتراضات داخلی رو سرکوب کنن، احتمال اینکه از بیرون و از طریق حملات هوایی بخوان نظام رو سرنگون کنن در مورد آمریکا و اسرائیل نیست، حداقل با اون چیزی که تا الان از خودشون نشون دادن، از میزان اراده‌ای که دارن و میزان هزینه‌ای که حاضرن بپردازن. و فکر میکنم این شاید برای جمهوری اسلامی دستاویزی شده و شاید بهشون این امید رو داده که اگر که بتونن در داخل تمرکز کنن و کماکان بتونن اگر اعتراضات آینده‌ای باشه اون رو سرکوب کنن، بقای خودشون رو میتونن کماکان ادامه بدن، چون فارغ از اینکه چقدر هزینه تحمیل بشه، جنگ دیگه در بگیره، یه سری زیر ساخت ها از بین بره، آدم ها کشته بشن، در نهایت با این گونه شیوه ها ممکن جمهوری اسلامی نمیتونن بربندازن، بنابراین اونها این کار رو میکنن. ولی از اون طرف آقای نتانیاهو هر کاری که بتونه خواهد کرد، چه به تنهایی چه با اینکه سعی بکنه آمریکا رو قانع بکنه و به شیوه های مختلف تلاش خواهد کرد که هدفش رو جلو ببره. فکر میکنم توی این بیش از 2 دهه نشون داده که تمرکزش به دلایل مختلف، حالا هم دلایل فردی داره، سیاسی داره، پرونده سیاسی خودش، این مسئله براش اهمیت داره و حتما تلاش میکنه که تا جایی که میتونه از این فرصت دور دوم آقای ترامپ استفاده بکنه و باز هم یه حمله به ایران بکنن. ولی خب این که اون حمله به این معنی باشه که جمهوری اسلامی تسلیم میشه، از این 3 تا شرط کوتاه میاد، تا زمانی که جمهوری اسلامی به این شیوه هست و رهبرش هم آقای خامنه ای هست، خیلی بعیده که این 3 شرطی که آمریکا گذاشته و امنیتی که میخواد در منطقه ایجاد بکنه تامین بشه. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن. اما در تهران همزمان با تکذیب جمهوری اسلامی درباره فرستادن پیام به رئیس جمهوری آمریکا، مسعود پزشکیان از حمایت‌های علی خامنه‌ای قدردانی کرده و نوشته مسیر خدمت و پیشرفت رو با جدیت دنبال می‌کنه. رهبر جمهوری اسلامی دیروز خواهان حمایت از مسعود پزشکیان شد و گفت رئیس دولت فعلی راه ابراهیم رئیسی، رئیس جمهوری پیشین رو ادامه میده. محسن مدیرشانچی، تحلیلگر سیاسی از مؤسسه نظام جهانی از پاریس با ماست. آقای شانچی، ممنون دعوت ما رو پذیرفتید. آیا ممکنه واقعا 2 مسیر جدا الان داره در سیاست خارجی دنبال میشه؟ یعنی خامنه‌ای میگه مذاکره نه و نباید حرفی با آمریکایی‌ها بزنیم دست کم در شرایط فعلی، ولی مثلا دولت مسعود پزشکیان بدون هماهنگی با او پیامی فرستاده باشه؟ بله، خوشحالم در کنارت هستم. سوال بسیار خوبی پرسیدی. این برمیگرده به تغییر موضع در واقع آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی و ایران بعد از حملات 12 روزه. اگر به گزارش تایمز، در واقع مصاحبه‌ای که آقای ترامپ با تایمز پرداخته بودش و همینطور حضورش در شرم الشیخ بپردازیم، توی سیاست کانتینمنت در واقع مهار ورژن 2 که آقای ترامپ به پیش گرفته درباره جمهوری اسلامی، 2 تا اختلاف خیلی بزرگ داره با استراتژی قبلی ایشون در قبال جمهوری اسلامی نسبت به بایدن. یکی این هستش که عملیات کثیف، اونجوری که در واقع مرز ازش یاد کرد صدر اعظم آلمان، کار کثیف رو به اسرائیل سپردیم، به پروکسی منطقه‌ای خودش اسرائیل سپرده. همونطور که کارشناس قبلیتون بهش اشاره کردن، در کمپ حامیان آقای ترامپ، اون امریکا فرستیا، کسایی که در واقع اعتقاد دارن آمریکا نباید وارد درگیری‌های جدید نظامی بشه، که آقای جی دی ونس، تاکر کارلسون نمایندگی میکنن اون بخش رو، فشار زیادی میذارن روی کمپ حامیان آقای ترامپ که خروج پیدا بکنه از منطقه. ولی از همزمان اون کانزرواتیوها، در واقع محافظه‌کاران سنتی که طرفدار اسرائیل هستن، اون فشار رو میارن. این دوگانگی رو ما اگر اینجا در نظر بگیریم، میرسیم به اون نقطه‌ای که آقای ترامپ میتواند استفاده بکنه از پروکسی های در منطقه مثل اسرائیل که عملیات نظامی رو به اونها بسپاره. اما کماکان تصمیم گیری در واشنگتن هست، یعنی تصمیم سازی در واشنگتن، اجرای عملیات نظامی به تل‌آویو سپرده میشه. خطرش چی هستش؟ به محض اینکه درگیری‌های داخلی در آمریکا زیاد بشه و همینجور اولویت‌ها تو سیاست خارجی آمریکا از ایران، یعنی از خاورمیانه، منتقل بشه به روسیه و چین،
تصمیم سازی هم به تل آویو سپرده خواهد شد. این یه نکته هستش که تو گزارش تایمز هم بود. نکته دومی که توی گزارش تایمز بود و آقای ترامپ خیلی بهش اشاره میکنه این هست که من ابر سیاه ایران رو از سر منطقه برداشتم. این تو دیدارش با بن سلمان خیلی واضح بود و به بن سلمان خطاب میکرد که من برای عربستان ابر سیاه اتمی یا در واقع اون تهدید اتمی احتمالاً موشکی ایران رو برداشتم و داشتش اینو میفروختش بهش. برگردیم به گزارش واشنگتن پست که میگه یک اتحاد نظامی اطلاعاتی بین 6 کشور عربی و اسرائیل زیر نظر سندکام سالهاست در جریان هستش که تهدیدات پهپادی و موشکی و همینجور هسته‌ای جمهوری اسلامی رو رصد بکنه و با هم دیگه عملیات انجام بدن اگر لازم باشه. این نکته رو ما نشون میده که یک انسجام منطقه‌ای توی جنگ 12 روزه علیه جمهوری اسلامی برقرار بوده، نه فقط حضور نظامی اسرائیل بلکه کمک اطلاعاتی کشورهای منطقه هم توش بوده از جمله خود عربستان. این دو تا نکته رو بذاریم کنار هم. توی تایمز، توی مصاحبهش با تایمز آقای ترامپ یک نکته رو اشاره میکنه، میگه من ویژگی بولیگری جمهوری اسلامی رو در منطقه خاورمیانه گرفتم ازش و این باعث شدش که ما وارد فرآیندهای گفتگوی صلح بشیم و الان بتونیم حماس رو بشونیم پای میز مذاکره و اگر این کارو نمی‌کردم کشورهای عربی به هیچ وجه پای میز مذاکره نمی‌اومدن. بارها به این اشاره میکنه. صحبت‌های خامنه‌ای، حالا برگردم به سوال تو، صحبت‌های آقای خامنه‌ای چه این بار چه دفعه پیش به صورت خیلی دقیقی داره اشاره میکنه به عباراتی که آقای ترامپ در مورد قابلیت‌های جمهوری اسلامی که ازش گرفته شده میگه اون قابلیت‌ها رو ما هنوز داریم، ما هنوز میتوانیم بازیگر ضد نظم باشیم، هنوز ابهام هسته‌ایم رو میتونیم حفظ بکنیم، هنوز توانایی برهم زدن نظم به واسطه استفاده از توان موشکیمون رو داریم. این دو تا حالت داره، یا اینکه به عنوان رهبر سازمانی جمهوری اسلامی عملاً یک فریم ورکی رو میخواد بسازه که مسیر اگر وارد یک جریان گفتگویی بشوند کارگزاران درجه مثل آقای عراقچی، لاریجانی و حتی خود پزشکیان توی چارچوب مذاکرات جدید در واقع دستی برتری برای گفتگو داشته باشند، یعنی توی میز مذاکره بتوانند در واقع هر کارتی به قول آقای ترامپ کارتی برای بازی کردن داشته باشند. یه قسمت دیگه‌ش هم پیامی هستش که در واقع به کشورهای خاورمیانه از جمله عربستان و بقیه کشورها داره میده که اون توانی که آقای ترامپ ازش یاد میکنه به عنوان حالا توان هژمونیک ما در ادبیات سیاسی میگیم، آقای ترامپ بهش میگه قدرت بولیگری که از جمهوری اسلامی گرفته شده هنوز هست و امکان استفاده ازش هست. پس یه پیام دوگانه‌ای رو داره مخابره میکنه، یه پلیس بد پلیس خوبی رو دارن انجام میدن. یک نفر نقش پلیس بد رو بازی میکنه و میگه نه من پای میز مذاکره نمیام، قدرتام سر جاش هستش، اما کارگزاران چه آقای عراقچی در پاریس، چه آقای لاریجانی، اگه دقت بکنید هم آقای خرازی مصاحبه با CNN کردش هفته پیش، هم آقای عراقچی در تهران با 2 تا خبرنگار اکونومیست در واقع مصاحبه کردش و حالا هم در پاریس هستش با فرانس 24 مصاحبه مفصلی کرده بود. همه ادعا میکنن که ما حاضر هستیم مذاکرات رو انجام بدیم، اما توی یک حالت نیمه برابر، یعنی نمیخوام بپذیرن که الان دیپلماسی پیونیتیو و تنبیهی شده چون مورد حمله قرار گرفته جمهوری اسلامی، بخشی از قابلیت‌هاش چه پروکسی‌ها در منطقه ضعیف شده، همونجور که می‌بینیم خلع سلاح حزب الله روی میز هستش، حضور نظامی اسرائیل، اون تمرین نظامی که چند روز پیش در لب مرز ایران و عراق انجام دادش با همراهی تانکرهای سوخترسان آمریکایی، اینها همون قسمت‌هایی هستش که عملاً سپرده شده، برون سپاری شده عملیات کثیف یا هم عملیات نظامی و فشار نظامی به اسرائیل. حالا باید دید که واقعاً توی این رفت و برگشت در چه دستاوردی رو میتونن ازش بگیرن. آقای شانشی، متوجهم که حرفای این چنینی الان میتونه صورت جمهوری اسلامی رو با CD به شکلی سرخ نگه داره و بگه ما هنوز پای موضع هستیم، اما جنگ 12 روزه نقاط ضعف جمهوری اسلامی رو دیگه خیلی علنا نشون داد و خیلی از کسانی که برنامه شهادت در نظام جمهوری اسلامی ندارن، عافیت طلب هستن، میدونن که یک جنگ دیگر میتونه به حتی سرنگونی نظام به شکل بالقوه تمام بشه. چقدر فکر میکنید که اون بخش پراگماتیکتر حاکمیت حاضر هست که با این تناب رهبر جمهوری اسلامی به تعیین چاه بره؟
توی منازعات داخلی که تو جریان در واقع قدرت توی بلوک‌های مختلف تو جمهوری اسلامی درگیر هستش، به نظر میاد هنوز به یک جمع‌بندی مشخصی نرسیدن. به عنوان یک نظم سیاسی که تو جغرافیای در واقع ایران حکمرانی میکنه جمهوری اسلامی، ضعف تصمیم سازی اساسی داره و این کاملا واضح هستش. بعد از بین رفتن لاین یک فرماندهی بعد از حمله که در واقع اسرائیل انجام دادش در سپاه، هنوز مشخص نیستش نفرات جدید در فرماندهان سپاه چه قدرت ایدئولوژیک و فکری دارن، گرایششون به کدوم سمت هستش. هنوز مشخص نیستش در واقع سخنان رهبری که مشخص هستش توی این بار و دفعه پیش یک نویسنده یه متن در واقع بسیاری از جزئیات رو براشون نوشتن، مخصوصا اشاره ایشون به طرح 28 ماده‌ای اوکراین که داشتن از روش میخوندن، یا اینکه اسرائیل 20 سال تلاش کرده بود برای اینکه به این نقطه برسه، باز از روی متن میخوندن، نشون دهنده این هستش که نه تنها بخشی از اتفاقی که داره میفته داره توسط یک جریانی پشت پرده القا میشه. قطعا جریاناتی که لیبرالتر هستن در جمهوری اسلامی و بقای جمهوری، میدونیم که الان در واقع استاتوس یا فاز بخوام تحلیل بکنیم به صورت سیستمی نظم سیاسی جمهوری اسلامی رو، در فاز تلاش برای بقا هستش. بحران‌های عظیم داخلی، عدم وجود آب، برق، خدمات رسانی با مشکل مواجه هستش، رابطه‌ای که با مردم از بین رفته، سوشال کانترکتی که دیگه وجود نداره، اینا رو همه رو میدونن. قطعاً بخشی از بلوک قدرت در داخل به این فکر هستش که این بقا رو از طریق گفتگو با نظم جهانی حل کنه. اما حتما ذی‌نفعانی هم وجود دارن در داخل که نمیتخوان و نمیگذارن که این اتفاق بیفته و بقا رو از طریق تقابل حداکثری به پیش خواهند بود. این که این منازعه در داخل کدوم یکی از این طیف‌ها برنده بشه باید ببینیم و نگاه بکنیم، به خاطر اینکه خب به نظر میاد خودمون دو گروه هم اگر واقعا یه گروه دست برتر داشتش تا الان مشخص میشد. ممنونم از شما. محسن مدیرشانچی، تحلیلگر سیاسی از مؤسسه نظم جهانی از پاریس با ما. روزنامه اسرائیلی هآرتز فایلی صوتی از یک نشست محرمانه در اسرائیل رو منتشر کرده که در اون یوسی کوهن، رئیس پیشین موساد، از فعالیت مستقیم نیروهای اطلاعاتی اسرائیل درون خاک ایران صحبت میکنه. هآرتز نوشته این صحبت‌ها در روزهای اخیر ضبط شدن و در اون رئیس پیشین موساد گفته در نتیجه جنگ 12 روزه توان هسته‌ای جمهوری اسلامی اگر به طور کامل از بین نرفته باشه، به طور قابل توجهی آسیب دیده و متوقف شده. رئیس پیشین موساد در این فایل صوتی میگه ایران جایی نیست که اسرائیل برای انجام عملیات از نیروهای نیابتی یا با واسطه عمل کنه. ما در داخل ایران کار میکنیم. ما کارکنان موساد، نیروهای عملیاتی موساد و واحدهای ویژه هستیم و در خود ایران فعالیت میکنیم. ما به صورت فیزیکی وارد میشویم تا کارمان را انجام دهیم. وارد میشویم تا جذب نیرو کنیم. وارد میشویم تا اطلاعات به دست آوریم. ایران در واقع مهمترین و نخستین هدف موساد است و در عملیات جنگ 12 روزه برای من اینطور بود که انگار همانطور که به انگلیسی میگویند من رویایم را زندگی کردم. وزیر جنگ آمریکا همراه با رئیس ستاد ارتش خودشان گفتند که ایران ضربه خورده است. رئیس جمهور آمریکا هم گفت نابودی کامل. من میگویم اگر نگوییم نابودی کامل دست کم و این موضوع بسیار مهم است. توقف بسیار قابل توجهی در برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایجاد شده است. چالش‌هایی که همچنان باقی ماندن این است که ایران شاید، و من روی کلمه شاید تاکید می‌کنم، مقداری از ذخیره اورانیوم غنی شده خود را حفظ کرده باشد. ما نمی‌دانیم کجاست. رژیم ایران از جاه طلبی‌های هسته‌ای خود دست بر نداشته است. همانطور که گفتم خامنه‌ای خودش این را می‌گوید. با توجه به محدودیت‌های توان دفاعی اسرائیل در برابر یک حمله گسترده، دیدیم که وقتی جمهوری اسلامی رگبار موشک‌های دوربرد را به سمت ما پرتاب کرد، توانست به ما ضربه بزند. بن سبتی، پژوهشگر ایران اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، چیزی که در این فایل صوتی منتشر شده خیلی تفاوتی نداره با حرفایی که به صورت علنی هم مقامات اسرائیلی زدن، از جمله خود آقای یوسی کوهن در مصاحبه‌های مختلفی که در هفته‌ها و ماه‌های اخیر انجام داده. این چه تصویری به ما میده در مورد نگاهی که الان اسرائیل به ایران داره؟ آقای کوهن حرف از این میزنه که اگر کامل نابود نشده باشه تا اندازه قابل توجهی توان هسته ایران محدود شده. حالا ممکنه اورانیوم غنی شده‌ای داشته باشن، بلند پروازی هایی هم دارند.
آیا این به این معناست که اسرائیل فعلا در میان مدت دست کم خطر جمهوری اسلامی رو تمام شده می‌بینه؟ سلام به شما و بینندگان. من خیلی خوشحالم که این بحث ما بعد از 2 بحث اخیر که داشتید با 2 مهمان دیگه و اونها به صورت کلی تصویری از طرز فکر جمهوری اسلامی و رهبر این رژیم رو که دیروز هم صحبت کرد و دیدیم که کنار نمیکشه از اون مواضعش، از اون خیالات و انگار پیام اون جنگ رو نفهمیده اصلا. برای همین چه در سالهای قبلی و چه در الان اسرائیل همیشه اون قوه و اون نیرو و اون پتانسیل کار بر ضد جمهوری اسلامی رو همیشه نگه داشته. خود رهبر جمهوری اسلامی دیروز گفت 20 سال روی این موضوع کار کردن. من در جای دیگه در مقاله‌ای در جاهای دیگه گفته بودم 35 سال این موضوع خیلی در سایت‌های جمهوری اسلامی هم پخش شد. اتفاقا این هم برعکس فهمیدن. خیلی مسخره کردن که شما 35 سال تمرین کردید برای اینکه فقط 12 روز بجنگید. اینها اصلا نمیفهمن، چون اینجا به عبری میگن تمرین سخت جنگ آسان. یعنی هر چی بیشتر ما مثل مدرسه مشق بیشتر بنویسیم اون روز امتحان بهتر بیرون میایم، ولی اونها عوضی فهمیدن. این درست همین موضوع هست. آقای یوسی کوهن هم در تمام وظایفی که در دوران موساد داشته در جاهایی بوده، در نقاطی بوده به عنوان رئیس بخش، معاونت استراتژیک، معاون رئیس موساد و خود رئیس موساد. تمام کارهاش با مسئله جمهوری اسلامی ربط داشته. تمام اطلاعاتی که جمع‌آوری شد، اتفاقاتی که افتاد از سالهای 2008 9 دانشمندانی که از بین رفتن، مکانهایی که منفجر شدن و غیره و غیره تا اینکه رسیدیم به این جنگ. تمام اینها نشون میده به ما از روی نتیجهش میتونیم بدونیم. نمیدونیم در اون راهروها و در جلسات اونها چی گذشته، ولی از روی دقت کاری که انجام شده ما میتونیم ببینیم که سالها اطلاعات جمع‌آوری شده. همونجور که شما گفتید چیز جدیدی نگفته، ولی نشون میده که چقدر اسرائیل هنوز روی جمهوری اسلامی نگاه میکنه، چشمش رو بر نمیداره. موضوع اورانیوم غنیسازی شده یک موضوع اون دانشمندانی که یک مقدار از بین رفتن ولی یک مقدار دیگه ممکنه جاشون رو بگیرن و مسئله متالورژی، مسئله ساخت خود بمب که یک مسئله ترکیبی و بسیار سختی هست. این هر کسی نمیتونه در این بخش این کار رو انجام بده و تعداد محدودی هستن. مسلماً اونها رو زیر نظر دارن و تمام این کارها رو ببینید نمیتونن بیان از کسی که یه مثل پراکسی هست مثلا استفاده کنن. شاید از یه عده استفاده میکنن برای مثلا یک خونه شهر کرایه کنن بر طبق مثلا چیزهایی که از سالهای 70 مثلا میلادی مثلا در بیروت انجام میدادن، یه ماشینی کرایه کنن از طرف کسی مثلا باشه، شخص ثالثی باشه، یه مسئله رو یکم تسهیل کنن. ولی کسانی که میرن آخر اون عملیات رو انجام میدن به خاطری که میتونن در اسرائیل تمرین کنن، مدل به وجود بیارن. اون آرشیو هسته‌ای رو که مثلا دزدیدن، تمام اون قسمت تورقوزآباد این کارگردانی شده بود مثل فیلمسازی. یک شهرکی سینمایی مانند درست کرده بودن که در و دیوار و پنجره همه این چیزها رو دوباره ساخته بودن که بتونن ببینن چقدر برن داخل برن بیرون چقدر طول. اینها همه کارهایی هست که باید یک اشراف کامل داشته باشن. به خاطر همین ایشون داره میگه ما در واقع در طول سالهای زیاد ما این اشراف رو داریم، تمرین میکنیم و هنوز هم نگاهمون به جمهوری اسلامی هست. بله، از نظر چیز کوتاه بگم، از نظر ضربه به مناطق هسته‌ای ضربه شدیدی خورده، اونها نمیتونن به اونجا برگردن و به نظر میاد که از خود آمریکا هم میترسن به سوی مسئله هسته‌ای نمیرن، اما به شدت به سوی مسئله ترور و مسئله موشکی میرن و این 2 چیز خیلی مهمه که در حرفای آقای ترامپ هم تکرار شده. جمهوری اسلامی از هر چیزی دست بکشه از ترور نمیتونه دست بکشه. به خاطر همین ترامپ هم روی همین موضوع خیلی تاکید داره.
آقای سبتی فرصت کوتاهی داریم. این نکته‌ای که در مورد اشراف اسرائیل بر ایران گفتید فکر می‌کنم بر کسی پوشیده نیست، یعنی حتی خود مقامات اطلاعاتی و امنیتی جمهوری اسلامی در مصاحبه‌هایی که انجام دادن بارها گفتن که شکست اطلاعاتی سنگینی خوردن. خود اسرائیل توان زیادی داره، متحد بزرگش آمریکا هم دیدیم که میتونه حتی عمیق‌ترین تأسیسات هسته‌ای ایران رو مورد هدف قرار بده. اما یک نکته دیگری در حرف‌های آقای کوهن به نظر جلب توجه می‌کنه و اون توان مثلا موشکی جمهوری اسلامی. به نظر میرسه که تهدید جمهوری اسلامی چیزی شبیه مثلا به حوثی‌ها برای اسرائیل نیست. ممکنه خطر بقایی نباشه اما میتونه زندگی رو تا اندازه قابل توجهی در شهرهای عمده اسرائیل مختل بکنه. چقدر فکر میکنید که اون روی معادلات اسرائیل برای یک حمله بعدی میتونه تاثیر بذاره؟ بله، ببینید اولا امروز بحث در اسرائیل در مورد جمهوری اسلامی تشبیه میکنن به دو بوکسور در رینگ که مثلا یک راوند با هم مسابقه دادن، یکیشون ضربه شدید خورده، سرگیجه گرفته، الان در استراحت برمیگرده، هیچ وقت به اون قوای قبلی بر نمیگرده و مسلما اسرائیل هم اون عملیات موشکی جمهوری اسلامی رو یاد گرفته، میدونه الان نقاط ضعف خودش رو بهتر کنه، روی اون آرو، روی سیستم آرو یا روی سیستم گنبد آهنین بیشتر کار کنه، دقت بیشتر بکنه و این کارها رو تعمیر بکنه و اگر لازم بشه این موضوع عملی خواهد شد، چون اسرائیل نمیتونه با همچین مسئله حیاتی دوباره کنار بیاد. اونها دارن دوباره حزب الله رو دوباره تامین میکنن، مالی، موشکی و دیگران. مسئله ایران یک از مهمترین مسئله برمیگرده به مردم. جمهوری اسلامی میدونه که نمیتونه از یه خط قرمزی رد بشه برای مردم. آب نیست، برق نیست، اینا دیگه تبلیغات هم نیست و در حوثی‌ها مردمی ندارن، در بیابون زندگی میکنن، سطح زندگی اونها خیلی پایین‌تره. جمهوری اسلامی هیچ وقت نمیتونه سطح زندگی مردم رو به اون مرحله‌ای ببره که حوثی‌ها هستن و من فکر کنم اون لحظه واقعا پایان خودش رو میتونه بیاره. متاسفانه خامنه‌ای حتی شجاعت خمینی رو هم نداره که جامش زهر بنوشه. به خاطر همین من فکر کنم نتونن اون حد جرأت بکنن به همچین مرحله‌ای برسن. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران اسرائیل از تل آویو. وزارت دادگستری آمریکا میگه اتهام مرد افغان مظنون به تیراندازی مرگبار به نیروهای گارد ملی در واشنگتن رو به قتل درجه 1 ارتقا میده. دادستان واشنگتن دی سی گفته مظنون که پیشتر به حمله با قصد قتل و در اختیار داشتن سلاح هنگام ارتکاب خشونت متهم بود، حالا با اتهام سنگین‌تری تحت پیگرد قرار میگیره. همزمان رئیس جمهوری آمریکا گفته پذیرش مهاجر رو از همه کشورهایی که اونها رو جهان سوم خونده به طور دائمی متوقف میکنه. رئیس جمهوری آمریکا در این پیام مهاجرت رو بزرگترین عامل تخریب آمریکا و پناهجویان رو علت اصلی اختلال اجتماعی در آمریکا توصیف کرده. پیشتر هم اداره خدمات شهروندی و مهاجرت آمریکا اعلام کرده بود تمام اقامت‌های دائم یا گرین کارت‌های صادر شده برای مهاجران از 19 کشور از جمله ایران و افغانستان مورد بازبینی سختگیرانه قرار میگیرن. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا همراه ماست. مرضیه، جزئیات بیشتر در مورد این سیاست‌های مهاجرتی آقای ترامپ چه است؟ بسیار جزئیات تندی داره. واقعا ادبیاتی که آقای ترامپ استفاده کرد اگر واقعا تبدیل بشه به یک فرمان اجرایی به نظر میرسه که یک موجی از تحول رو در سیاست‌های مهاجرتی به همراه خواهد داشت، به این جهت که آقای ترامپ وعده داد به مردم آمریکا که مهاجرت از کشورهای جهان سوم رو برای همیشه به آمریکا متوقف میکنه. خیلی از مطبوعات نسبت به واژه جهان سوم که گفته میشه یک واژه نژاد پرستانه هست توسط آقای ترامپ استفاده کردن، اما آقای ترامپ منظورش همون کشورهای هست که قبلا هم از لفظ شیت هول کانتریز براشون استفاده کرده بود، یعنی کشورهای فضولات. در نتیجه به نظر نمیرسه که آقای ترامپ خیلی به این انتقادها توجه کنه. اما در راستای جدیت آقای ترامپ بلافاصله اداره USCIS یا اداره مهاجرت آمریکا بیانیه صادر کرد و تاکید کرد که تمامی گرین کارت هایی که در طول 4 سال گذشته یعنی دوران ریاست جمهوری آقای بایدن صادر شده، خصوصا به ایرانی ها و افغان ها در مجموع 19 کشوری که قبلا توسط
آقای ترامپ از ورود به خاک ایالات متحده منع شده بودن، این گرین کارت ها دوباره بررسی میشه، بررسی های بسیار سختگیرانه و در صورت لزوم و در صورت تخطی این گرین کارت ها باطل خواهد شد. آقای ترامپ هم تاکید کرد که حدوداً 50 میلیون مهاجر در آمریکا هست که اکثر اونها روانی‌هایی هستند که از جهان سوم وارد آمریکا شدن و در نتیجه تصمیم داره که این روند رو کاملا متوقف کنه. اگرچه تاکید کرد فقط هم در واقع ویزاها یا حتی گرین کارت ها نیست، حتی افرادی که تابعیت آمریکا رو دریافت کردن اگر تخطی بکنن که در واقع آرامش کشور متمدن آمریکا رو به نوعی بخوان برهم بزنن، تابعیت اونها هم در صورت لزوم سلب میشه. همه اینها واکنش هایی هست به همون حادثه‌ای که روز چهارشنبه رخ داد، حمله‌ای که به گفته آقای ترامپ تروریستی بود و توسط یک مهاجم افغان صورت گرفت و منجر به کشته شدن تا به اینجای کار یک عضو 20 ساله گارد ملی آمریکا شد. اگرچه هویت این فرد هم فرد خیلی در مطبوعات آمریکا بازتاب پیدا کرده، تا به این جای کار مشخص شده این فرد فردی هست که 10 سال با اداره CIA آمریکا در افغانستان همکاری کرده. یعنی خود در قطعه موسوم به قطعه 0 این افرادی بودند که مخوفترین عملیات ها رو توسط CIA آموزش دیده بودند و در افغانستان در واقع یکی از عظیمترین کشتارها رو اینها انجام میدادن. حالا همون آموزش هایی که CIA به یک عضو خودش در افغانستان داده توسط همون فرد اینجا در واشنگتن دی سی مورد استفاده قرار گرفته و سیاست هایی که خیلی از مطبوعات هم میگن ماحصل حضور آمریکا در افغانستان هست بیش از هر چیز. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. علی هریسچی وکیل دادگاه‌های فدرال از مریلند هم به ما پیوسته. آقای هریسچی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. در کوتاه مدت این دستور آقای ترامپ اگر تبدیل به قانون بشه چه عواقبی خواهد داشت، هم برای کسانی که همین الان کارت سبز دارن از کشورهایی که آقای ترامپ گفته دوباره وارسی خواهد شد پیشینه اونها، هم برای کسانی که تازه در مراحل اولیه مهاجرت به آمریکا هستن؟ با سلام خدمت شما و بینندگان محترمتون. متاسفانه این دوباره در واقع یک سیاستگذاری عکس‌العملی نسبت به اتفاقاتی که میفته و درست از نظر حقوقی روش فکر نشده، تنها کاری که میکنه یک گروهی رو بلا تکلیف میکنه، ترس ایجاد میکنه در گروه‌های مهاجر از جمله ایرانی‌ها، خاطر اینکه همونطور که میدونید نمیدونن که چه اتفاقی میفته. مسائلی که مربوط به قانون مهاجرت در داخل آمریکاست کاملا از در واقع از کنگره دستور میگیرن، یعنی باید قانون وضع شده باشه، برخلاف اونی که دادن ویزا قدرت کامل رئیس جمهور، یعنی وقتی که دستور منع سفر صادر شد رئیس جمهور قدرت این رو داره که به طور کامل بگه کی بتونه کدوم کشور بیان و کدوم کشور نیاد. ولی وقتی داخل آمریکا اتفاق بیفته این سیاست ها بسیار از نظر حقوقی مشکل خواهد داشت. همین الان ببین 1-3 سال هستش که در واقع میشه که کیس ها به عقب برگردونده بشه، یعنی کسانی که گرین کارت گرفتن تنها در 3 سال گذشته، اگر 3 سال بیشتر از گرین کارتشون گذشته باشه دیگه اداره مهاجرت نمیتونه اینها رو در واقع گرین کارتشون رو بگیره، مگر اینکه یک دلیلی پیدا بکنه از جمله دلایل تروریستی که بخواد این رو بگیره. تعداد کسانی که گرین کارت گرفتن در این بگیم از زمان بایدن تا امروز 10,000 نفر هستش. این 10,000 نفر به علاوه 10,000 نفر به علاوه اینها که در واقع پناهندگی گرفتن، اینها راحت میشه گفت، من دقیقاً رقمش رو نمیدونم، میگم 100,000 تا بیشتر یا نه، ولی نزدیک به 100,000 تا خواهد بود. این 100,000 تا رو امکان بررسی دقیق 100,000 فایل جدید در عمل غیر ممکن است، با این توجه که همینطور هم داره کیسای جدید میاد و دولت هم بودجه‌اش رو اضافه نمیکنه. به هر حال منظور به این هستش که در عمل این اتفاق نمیفته، اما گروهی دستچین خواهند شد، دوباره ایجاد ترس خواهد شد تا اینکه دوباره دادگاه‌ها بخوان جلوش رو بگیرن از پیشروی بیشترش، اگر جدا از اون ضوابط معمول موجود در آمریکا باشه. و میگم فقط این رو انجام میده که نشون میده که آمریکا کشوری نیستش که دیگه به قول معروف خوش آمدگو برای مهاجرانش باشه. این سیاست گذاری در واقع میشه گفت تعریف آمریکا رو برای مهاجر داره عوض میکنه به عنوان کشوری که مهاجر میتونست بیاد و خیالش راحت باشه جدا از اونی که از کدوم کشور اومده. الان متاسفانه برای جامعه ایرانی مخصوصا خیلی ترسناک هست و از اولی که آقای ترامپ اومده و این ترس متاسفانه گریبانگیر 19 کشور دیگه هم شده. میدونم که رئیس جمهوری آمریکا دست نسبتاً بازی داره در مورد سیاست‌های مهاجرتی، مخصوصا موقعی که به مسائل امنیت ملی منجر بشه، اما آیا
چک و بالانس‌های دیگر نظام آمریکا از جمله دادگاه‌ها، کنگره میتونن نقشی بازی بکنن؟ چقدر با چالش میتونه روبرو بشه تصمیمات آقای ترامپ؟ من همونطور که گفتم دست رئیس جمهور در قسمت ورود بسیار بازه، یعنی جایی که به سفارت‌ها برمیگرده. بس اینکه قوانین داخل آمریکا برای دادن یا ندادن گرین کارت خیلی ملزم به قوانین که از کنگره پس شده باشه. برای همین نمیتونه که زیاد، یعنی در واقع فعالیت‌های فراقانونی با توجه به دستور رئیس جمهور اونقدر قدرت نداره. چیزی که میتونه که در واقع توش تاثیرگذار باشه تأخیر. دوم این هستش که در تعریف مسائل تروریستی و گروه‌های تروریستی رو افزایش دادن. مسئله به فرض برای ایرانی‌ها خیلی مهم خواهد بود، مسئله سربازی خواهد بود. این رو میتونه که بسیار جدی روش تاثیر بذاره. کسانی که سربازی رفتن در چند سال گذشته رو بخواد اگه کسی غیر قانونی اومده باشه آقای هریس، مثلا یک نفر غیر قانونی آمده بعد از چند سالی پروندهش مورد تایید قرار گرفته و الان گرین کارت داره یا کارت سبز داره، آیا دولت میتونه دوباره پرونده رو باز بکنه و بگه موقعی که شما وارد خاک آمریکا شدید غیر قانونی بود، برای همین ما بقیه مراحلش هم مردود میشه؟ متاسفانه یا خوشبختانه خیر، به این مفهوم که فقط 3 سال میتونه، به شرط اینی که قاضی وقتی که رأی داده غیر قانونی و اشتباه کرده باشه. این تا 3 سال میتونن برگردن و یک بار دیگه بهش نگاه بکنن. اگر بیشتر از 3 سال شده باشه خیر. در نوع دومی که میتونن دوباره به پرونده یک نفر رسیدگی بکنن در زمانی است که یک نفر برای پاسپورت یا اقامت شهروندی آمریکا اقدام میکنه. وقتی برای شهروندی اقدام میکنن دوباره اجازه میدن به اداره مهاجرت، یعنی متقاضی اجازه میده به اداره مهاجرت که از روز اول، یعنی از روزی که رفته به سفارت یا از روزی که غیر قانونی وارد آمریکا شده تا به امروز پروندهش دوباره از اول، انگار که روز اولی است که داره پرونده در بررسی قرار میگیره و اونجا هستش که این حق رو دارن که کل پرونده رو نقض بکنن به هر دلیلی که در اون سیاست گذاری باشه. ولی اگر 3 سال از اون اتفاق گذشته باشه این کار نمیکنن. و یک نکته مهم دیگر هم این هست که کسانی که پناهندگی گرفتن، پناهندگی یک چیز دائمی نیست، با اینی که وقتی پناهندگی داده میشه به صورت دائمی است، اما همیشه دولت حق داره که شرایط پناهندگی رو بررسی کنه و اون رو از پناهجو بگیره. بنابر تغییر شرایط اون شخص، بنابر تغییر شرایط کشوری که ازش پناهنده شده و مسائل دیگه. واسه همین این ترس بیشتر روی جامعه پناهنده میتونه که واقعیت پیدا بکنه تا کسانی که گرین کارت گرفتن. حرف آقای ترامپ این هستش که کلاً میخواد تا زمان مشخصی هم نگفته ممنوع بکنه ورود شهروندان این کشورها رو برای مهاجرت به آمریکا. این چه معنایی داره برای کسانی که مثلا پدری، مادری، خواهری، برادری در آمریکا دارن و در مراحل دریافت اجازه اقامت در آمریکا هستن، یا دانشجویی که الان پروندهش در سفارت آمریکا در ارمنستان یا امارات منتظر اینه که ببینه نتیجهش چه خواهد شد؟ آیا اونها باید فراموش بکنن آمدن به آمریکا رو یا هنوز راهکارهایی وجود داره؟ به هر حال این دستور منع سفر که صادر شد، خب خیلی از ویزاها کم شد. تنها کسانی که میتونستن در واقع رد بشن از این دستور منع سفر کسانی بودن که در واقع خانواده درجه 1 آمریکایی داشتن و براشون فایل شده بود. کسانی که اقوام با گرین کارت داشتن یا ویزاهای توریستی، دانشجویی، همه اینها در واقع امکان صادر شدنش نبود. هنوز هم جزئیاتش نیامده، ولی اینا به هر حال اونقدر هستش که بتونه دوباره این رو هم محدودتر بکنه و در واقع این رو نشون داره میده که ما که به هر حال در عمل بسیار سخت خواهد بود اگر ممکن تازه باشه. یعنی حتما یک مقدار دریچه کوچیکی رو باز میذارن دوباره به خاطر حق و حقوق آمریکایی‌ها برای داشتن اقوامشون در آمریکا، ولی مسلما رسیدگی رو تندتر خواهد کرد. مسلما در واقع داریم میگه شما در اینجا جای کشوری که با ما دشمن هست مردمش نیستن دیگه، متاسفانه. و مردم ایران هم جدا از اینی که این سیاست‌های دشمنی با آمریکا رو ندارن، ولی خب در این وسط دارن در واقع هزینه پرداخت میکنن و هر روزشون با ناراحتی و سختی و جدایی از هم وطنانشون، یعنی خانواده‌شون رو، همه اینا داره سپری میشه و این دوباره یکی از هزینه‌هایی است که به مردم ایران اعمال شد. ممنونم از شما. علی هریسچی، وکیل دادگاه‌های فدرال از مریلند با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این آخرین برنامه این هفته ماست. برنامه بعدی روز دوشنبه خواهد بود. ممنونم که ما را همراهی میکنید. خبرهای بیشتر رو طبیعتا میتونید در وبسایت ایران اینترنشنال دنبال بکنید. آدرس ما رو میدونید iranintel.com. خود این برنامه رو هم کمی دیرتر دوباره میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید. تا هفته آینده و برنامه بعدی، بدرود.